سومین و آخرین روز 15 دور انجمن آزادی اسلو نشست‌های این انجمن به پایان رسید. فضای روز سوم متفاوت بود با دو روز گذشته. خب دو روز گذشته در سالن کنفرانس‌های اسلو نشست‌ها برگزار می‌شد، اما روز سوم فضایی صمیمانه فراهم شده بود برای فعالین حقوق بشر تا بیشتر با هم گفتگو بکنن، بیشتر تبادل نظر بکنن درباره نوع مبارزه برای رسیدن به دموکراسی در کشورهای مختلف. دو روز گذشته پنل‌ها و نشست‌های مختلفی در رابطه با ایران در نشست امسال برگزار شد. در روز سوم سمیه جوادی از افغانستان سخنرانی کرد، از شرایط بد افغانستان، وضعیت بد حقوق بشر در افغانستان گفت و خواسته اصلیش این بود که جامعه جهانی طالبان رو به دادگاه حقوق بشری بکشونه. انجمن آزادی اسلو سالانه جایزه‌ای به نام جایزه هاول به فعالین حقوق بشر اهدا می‌کنه. امسال سه فعال حقوق بشر از کشورهای نیکاراگوئه، اوگاندا و اوکراین این جایزه رو دریافت کردند. این جایزه به دلیل شجاعت و جسارت و خلاقیت در اعتراض به فعالین حقوق بشر اهدا میشه. یک کاریکاتوریست، رهبر ارکستر و نویسنده از این سه کشور این جایزه رو امسال از طرف انجمن آزادی اسلو دریافت کردند. هدف اصلی انجمن آزادی اسلو که در شعار امسالش هم اومده بود همبستگیه. همبستگی در بین فعالین حقوق بشر برای اینکه راهکار بهتری برای مبارزه با رژیم‌های مستبد پیدا کنن. انجمن آزادی اسلو حدود 1000 فعال حقوق بشر رو از سرتاسر دنیا به اسلو دعوت کرده بود تا با شعار همبستگی بتونه راهکارهای مناسبی برای مبارزه با رژیم‌های دیکتاتوری پیدا کنه. مهران عباسیان، اسلو.